دوستان سلام. پارت 7 رو شروع می‌کنیم. قرار بود این آبجکت اینجا رو بکشیم. شکل این مثلا گوشی که صحبت می‌کنم باهاش بی سیم به این وصل میشه. گوشی البته یه سیم داره. این قسمت برای اونه. فقط این که قبل از اینکه شروع کنیم من یک نگاهی کردم به این کاری که تا اینجا کردیم. فکر کنم این قسمت یه خود بزرگ شده نسبت به این. برای همین تمامی ورتکسایی که من اینجا انتخاب کردم شما هم انتخاب کنین. اگر به نظرتون یه خورده زیادی بزرگه میتونین اینجا کوچیکش کنین و با اندازه دلخواهی که میخوایم برسیم. هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. اسمتش هم کنیم ببینیم دیگه. اینجوری به نظر من بهتره. خب حالا میریم سراغ این قسمت و اینکه اندازه این همین گوشه رو باید بگیره تا اینجا. میایم سیلندر قسمت خوبه چون دو تا قسمت این قسمت پایینیه. این قسمت و بعد این قسمتش رو اضافه میکنیم. این قسمتی خود بزرگتره همچون که تو عکس هم میبینیم. نش پایین سیلندر رو. خب از زاویه دیگه فاصله زیاده. تقریبا اینجا خوبه و یک مقدارم سمت چپ و دو تا ازش میخوایم. خود کار باید روش انجام بدیم. خود کوچیک کنیم پیور رفرنس اونو و ایزولیتش کنیم. یه ادیت اد کنیم روش و یه متریال خالی درگ میکنیم روش. خب افزار و کاری که داریم خب این قسمت رو ببینیم که جوری باشه که بتونیم از قرینه استفاده کنیم. خب الان ببینیم که کاملا میتونیم از قرینه استفاده کنیم و کاری که انجام میدیم البته خیلی بالا هست. 12 تا کافی و دو تا پلیگان این قسمت رو انتخاب میکنیم و میک پلینر میکنیم. حالا یک مقداری همینو اکسترودش میکنیم. این کافی رو کنم قد دست باشه و سیمتریش میکنیم. میرور دیگه بعد از اینجا نگاه کنیم انتخاب کنیم بینیش. عکس ببینیم که فکر میکنم این اندازه خوب باشه. این فاصله است و خوبه. خب اندازش خوبه. جایگاهش هم خوبه. خب حالا این میشه از این قسمت. حالا این دوتا رو باید در بیاریم. میتونیم از یه آبجکت دیگه استفاده کنیم. یعنی یه سیلندر دیگه. سیلندر یا هم از وسط باشه. میایم سنپ رو
روشن میکنیم، ورتکس حساسش میکنیم. بعد که ردیسش کم کنیم و نزدیکتر از این حد میشه، مثلا کافیه. و هایتش رو بیاریم پایین. خاموش میکنیم و و سگمنتش هم مشی میکنیم. خب حالا یه خورده اینجا کار داریم، قسمتی خود تو رفته هست، این هم یه خورده باید درستش کرد. ادیت فولی و شروع میکنیم رو پاک کردن، یه خورده میاریمش داخل و یه خورده اورید بدیمش. این مسئله که هست اینه که یه خورده بزرگ شده. کاری که انجام میدیم اول اینه که یه خورده اینا رو پاک کنیم و سیمتری روشن و میرو رو انتخاب میکنیم. خورده کنم اینجا خوب باشه. بوردر این انتخاب میکنیم و یک مقداری رو اجرا انتخاب کنیم. یک مقداری اینا یه دفورمش کنیم. یا میخوایم بدونیم که تغییر شکل بدیم، یه خورده بازش کنیم، بعد این کار رو انجام بدیم. شیفت رو نگه میداریم، میخونیمش جلو و سکیل خود سکیلش میکنیم. شیفت دوری میاریم جلو، نه خیلی زیاد، و بس سیمتری میکنیم و ببینیم که یه ادیت فولی و تو اسموت خیلی اساسا میاد جلو. میشه عقب. حالا شاید بازم یه خورده که میکنم دیگه خوب باشه. انتخاب میکنم یه خورده قطرهش بدیم. کلید دو رو میزنیم، آلت آر، و دو مقدار این خوبه فکر کنم. خب اینا رو انتخاب میکنیم. سکیل مثلا انتخاب کنیم که یه وقت مثلا به کل شکلتون آسیب نزنه. خب این همین قسمت